جناب ولی ما جوانان تاجیک که بیرون از تاجیکستان تحصیل نموده کار فعالیت می‌نماییم هیچگاه فراموش نمی‌کنیم که تنها با شرافت استقلالیت دولت جمهوری عزیزمان امکانیت پیدا شد. ما امروز جوانان آزادانه به این مملکت‌های دور سفر کرده تحصیل کرده صاحب کار کسب و هنر شویم. بار دیگر اصرار کردن می‌خوام و اگر از نام تمام رفیقانم در اینجا بگم خطا نمی‌کنم، یکی از مقصدهای اولی هر یک ما این است که ما زودتر صاحب ملکه و مهارت شویم، زودتر متخصص کار خود شویم و اگر به مناسب گردد در خدمت وطن عزیزمون باشیم. تشکر. یک جا تشکر. من با شما سلامتی، موفقیت. خوانید، علم آموزید، کسب آموزید، هنر آموزید، وقت ناز استفاده برید. آینده تاجیکستان در دست شما جوانان است. برگشته وطن عزیز محبوب خود را آباد سازید. سلامت باشید. به ما نصیب گشت که به وطن برگردیم. استقلالیت، صلح و آرامی امکانیت داد که 7 سال پیش تشکیلاتی نو تأسیس دهیم. ما از تمام گوشه های کشور عزیزمان طریق آزمون ها و ملاقات های بیشمار زیاده از 500 نفری لیاقتمند جلب نمودیم که سن و سال اکثریت آنها هنوز کمتر از 25 سال است. در 2 سال سپری شده به ما میسر شد که اکنون در کشور همسایه نیز فعالیتمان را براه مانده تشکیلاتی بین المللی شویم. برنامه سازانی بهترین منطقه را جمع کرده برنامه های ساحه بانکی را خودمان تهیه نموده ایستاده ایم. با همکاری زیچ با بانک ملی تاجیکستان کوشش کرده ایستاده ایم که سهم خود را در ساختار بانکی کشوری عزیزمان گذاریم. از هدایت و نصیحت‌های پیشوای ملت ما درک کرده ایستاده ایم که کلید موفقیت در صمیمیت، شفافیت، وجدانی پاک و مهنتی حلال است. کمبودی‌ها را به افضلیت‌ها تبدیل داده خطاها را پذیرفته اصلاح می‌کنیم، زیرا راه رشد و ثبات به خطا بودن نمی‌تواند. ما تلاش میکنیم که مثل الف راست باشیم، مثل الف استوار باشیم، مثل الف عدالت پرور باشیم. روز از روز زیاد شدن شماره مزاجانمان باری دیگر تصدیق میکند که این راهی درست است. ما جوانان الف از امکانیت هایی که امروز در کشورمان وجود دارند از صمیم قلب سپاسگزار میباشیم. وقتی شما از زمین ایستاده به ستاره ها نظر میکنید، اتمسفر نوری همون ستاره ها را کمتر رنگش را عوض میکند و کمتر خیره‌تر میکند. برای همین از اول عصر 20 استرونوم ها آرزو میکردند که یک تلسکوپ سازند و آن را بیرون از کره زمین گذارند تا که تمام همون نور و روشنی ها را دقیقاً دیده توانند. نهایت سال 1977 بودجه برای چنین تلسکوپ تصدیق گردید و ساختمانش شروع شد. تلسکوپ را به نام ادوین هابل نامگذاری کردند. رسا 12 سال ساختمانش دوام داد. 2 میلیارد دلار خراجات شد. و نهایت سال 1990 این تلسکوپ را یک شتل مخصوص برداشته به همان فضای کره زمین در بلندی 550 کیلومتر آهسته میگذارد و اکنون همه انتظاری عکس ها هستند. بعد از یک چند وقت عکس ها می آیند، اما آن چیزی که انتظار بودند آن چیز نیست. عکس ها خیرند. آنقدر وقت، آنقدر مبلغ، آنقدر انرژی صرف شده بود برای ساختن این تلسکوپ، اما آن چیزی که انتظار بودند نگرفته ایستاده بودند. البته تمام جامعه مهندسان و استرونوم ها را زیر خنده قرار می دهد، اما دسته خبل رو افتادن نمی شود. آنها حرکت و کارشان را دوام می دهند، خطا را می آورند، وقتی زیاد می گیرد، اما در نتیجه بعد از 3 سال مهنت دیگر رفته در خودی کیهان آن خطا را اصلاح می کنند و باری دیگر انتظاری عکس ها می شوند. بعد از یک چند وقت عکس ها می آیند و این سفر اینقدر زیبایند، اینقدر به همتایند، اینقدر دقیق هستند، اینقدر پرمعلومات هستند. تلسکوپ خبل واقعاً دانش ما را وابسته به کیهان چندین مراتب وسیع‌تر کرد. به سوال‌های زیادی که تا همان روز به جواب مانده بودند
جواب داد میلیاردها گالاکتیکاهای نو را کشف کرد، هزارها سیاره های نو را کشف کرد. و اگر فکری مرا پرسید، باری دیگر تصدیق کرد که ما آدمیزاد چقدر خوشبخت هستیم که در بین همین میلیاردها گالاکتیکا تا یک سیاره را یافت نشده است که آن برکتی زمینی ما را داشته باشد. پروژه های جدی فکرانی دراز مهلت طلب میکنند. پروژه‌های جدی جسارت، استواری و ایستادگی بر روی ناکامی‌ها طلب میکنند. پروژه‌های جدی فکرانی 2-3 سال بعد درآمدم میگیرم و پولم برگشتنده گیرم نیو فکرانی 10 ساله ها طلب میکنند. به مانند صاحبکاری کردن. و برای که ما این را همیشه خاطررسان کرده ایستاد، ما در الف ما این تلسکوپ داشتیم از روزهای اول و آن به ما خاطررسان کرده می ایستاد که در از مهلت فکر کنیم. عیناً چنین فکرانی ما را وادار ساخت که حالا 5 سال پیش به تکنولوژی‌های خودیمان تکیه بیشتر کنیم. عیناً چنین فکرانی ما را وادار ساخت که 4 سال پیش به ساحه معارف دقت مخصوص دهیم. دوستان، وابسته به خبل باز یک چیزی هست. وقتی که مهندسان او را به نقشه گرفته بودند، از روی نقشه باید همه 10 سال کار میکرد، بعدا خراب میشد و آمرده به زمین او را میماندن. اما من از 31 سال گذشتگی است تا حال خبل در خودی حاضر در گردی کره زمین تو خورده ایستاده است و کار کرده ایستاده است. سببش در چیست؟ به این سوال در آخری صحبتمان برمیگردیم. اول سلام کنیم. نه سلام علیکم دوستان، خوش آمدید. تشکر زیاد مهمانانی قدرناکی ما، عزیزی ما، رحمت که وقتی خودتون دریغ نداشتید و امروز آمدید. مقصدی شما رو دعوت کردنمون در چیست؟ میخوایم امروز کوتاه اول قید کنیم که این ماه ما 7 ساله میشه و برای شخصا من این 7 سالی بهترین حیاتم بود. در این 7 سال ما در الف توانستیم 620 نفری، نه که در همین 7 سال هم با کلیکرها کار کردن یاد نگرفتیم، و 620 نفری به نهایت عجیب با علای چشم جلب کرده یک دسته عجایب بنیاد کنیم. در این 7 سال ما توانستیم با 1600 شریک همکاری ها را بنیاد کنیم، برپا کنیم و توانستیم بیشتر از 300,000 نفر به خدمت رسانی در 2 دولت همین منطقه رسانیم. و این چیز ما رو خیلی خوشبخت میکنه و میخواستم که امروز ما کوتاه با شما درباره مقصدهای الف صحبت کنیم، درباره آن اکوسیستمی که ما در گرد میزاجانمان ساخته ایستادیم کوتاه حرف زنیم و با شما یک چند خدمت رسانی نومان را پیشنهاد نماییم. خب، مقصد الف گفتیم. مقصد الف این بهتر کردن سطح زندگی مردم با استفاده 3 ساحه: ساحه معارف، ساحه تکنولوژی ها و ساحه مالیه است. عیناً همین 3 ساحه‌ای که ما باوری داریم در مدت کوتاه‌ترین به مقصدهایمان ما رو برده میرسانند. اگر از ساحه معارف شروع کنیم، در اول تقریباً 4.5 سال پیش ما آرزو داشتیم که یک دانشگاه کشاییم، دانشگاهی که در آنجا برنامه سازی آموزانیم، دانشگاهی که در این ساحه در منطقه نامی شود. اما کشودن دانشگاه کاری آسان نبود است. یک 6 ماه دو کردیم، افسوس نصیبمون نگشت. اما گفتیم از یک چیزی خرد شروع کردن در کار. و همین طور 4 سال پیش ما یکمین درس های الف اکادمی رو شروع کردیم. برنامه سازی دوستان خیلی مهم است. چرا؟ ما پررد درک میکنیم که تکنولوژی ها آینده هستند و برای کشور ما خیلی مهم هستند. برای همین از همان روزها تا امروز ما حرکت کردیم و بیشتر از 2000 نفر در این کورس های ما برنامه سازی رایگان خواندند. و بعدا ما فکر کردیم چطور کنیم که چون شماره دانشجویان زیاد شده ایستاده است و معلم نرسیده ایستاده است، آینده معارف را چه خیلی میتوانیم نزدیکتر کنیم. به گرد و اطراف نگاه کردیم، تحلیل کردیم و
درک کردیم که میتوانیم البته یک پلتفرم نویسیم که خودش امکانیت دهد دانشجویان مستقلانه برنامه‌سازی خوانند، پلتفرم آنها را کارهای خانگیشان را بها دهد، با آنها ریتینگ ماند، راهنماییشان نماید. و چون این پلتفرم را 1 سال پیش راه اندازی کردیم با همراه شرکت ایمز، پلتفرم اوپن جی اسکول، و اکنون در آن هزارها نفر میتوانند در عین حال با یکدیگر برابر درس‌های برنامه‌سازی آموزند. و باز درازتر فکر کردیم و درک کردیم که برنامه‌سازی را الک ای مکتب‌های ابتدایی باید شروع کرد و در همکاری با مؤسسه تعلیمی خصوصی امپریا زنانی ما برای مکتب بچه و مکتب دخترانی از صنف 1 تا 5 برنامه‌سازی آموزانیده ایستادیم و اگر این برنامه خوب گذرد خدا خواهد نیت داریم از سال‌های من بعد به دیگر مکتب‌های کشورمان نیز برنامه‌سازی را با همین برنامه پیشنهاد کنیم. تکنولوژی ها گفتیم. یک هدف جدی همون فراموش کردم قید کنم. ما یک هدف داریم. هدف همون در 3 سال آینده 3000 برنامه‌ساز تیار کردن. نه تنها برای الف بلکه برای تمام کشورمان. خیلی ساحه مهم است و دوستان ما این کار یک تنها نکرده ایستادیم. میخوام تشکر گویم برای تمام اون دوستان و تشکیلات هایی که ما رو در این سمت دستگیری کرده ایستادند و یک جا به همین سو رفته ایستادیم. خب تکنولوژی ها در اول وقتی کارمون رو ما شروع کردیم و یک چند بار خطای جدی کردیم، ما درک کردیم که آن آرزو مقصدهایی که ما داریم به راه اندازی کردن تکنولوژی های خودی همان ما عملی کردن نمیتوانیم و از سال 2016 این جانب ما تکیه جدی به تکنولوژی خودمان کرده، خودمان برنامه‌های بانکی را نوشته ایستادیم. برنامه‌هایی که امروز برای خریدنش میلیون ها دلار خراجات شده ایستاده است، صرف شده ایستاده است. و امروز در همان انفراستراکچور تکنولوژی الف یک سیستم‌هایی هستند که عجایبند، با تکنولوژی آخرین، کد آخرین نوشته شدند در ارکیتکتوری از همه حاضر زمان. سرکرده از سیستم اتوماتیک کنونشیده بانکی تا سیستم کار با میزاجان، تا سیستم همیانی موبیلی، تا سیستم پروسسینگ پرداخت‌ها، تا سیستم کار با شریکانمان، تا سیستم رویخط بیروی تاریخ قرضی، تا سیستم الف شاپ، تا سیستم کار با حقوق شناسان، تا سیستم کار با اینوستوران، تا سیستم ایستادن نوبت برای میزاجان در اداره‌هایمان، تا سیستم ترمینال‌ها، تا سیستم کار کادری و سیستم قبول کارمندان و سیستم برده‌رسانی، دستفک و دیگر سیستم‌هایی که امروز و ما امکانیت میدن که یک اکوسیستم تکنولوژی در گرد میزاجانمان بنیاد کنیم، کارشون آسان کنیم. و ما را چی خوشبخت میکند، خرسند میکنند این آن است که امروز این تکنولوژی را ما نه تنها در تاجیکستان استفاده برده ایستادیم بلکه از خارج نیز تشکیلات های نسبتا پیشرفته به ما مراجعت میکنند که این تکنولوژی را خریداری کنند. و چه قید کردم این تکنولوژی ها به ما کمک میکنند که در گرد میزاجان عزیزمان، شمایان، دوستان گرامی، ما یک اکوسیستم تکنولوژی و مالیوی بنیاد کنیم. اکوسیستم چیست؟ اکوسیستم این یک گروه خدمت رسانی های هست که یکدیگر را دستگیری میکند، یکدیگر را بهتر میکند و در یک جایگی باز هم بقوت‌تر هستند. کار از کجا سر شد؟ خب بیاید از مغازه ها شروع میکنیم. شما وقتی یگان مغازه میرید و یگان مال و محصولات خریداری کردنی هستید، او را میتوانید نقدی خریداری کنید و یا میتوانید به طور نسیه خریداری کنید، برای که عادتا یگان چیزی قیمتتر را به طور نسیه خریداری کردن قلایتر است برای شما. همچون میزاج معاشتون بلند هم باشد، او را آهسته آهسته در دام چند ماه پرداخت کردن برای شما خیلی قلای است. اینطور نه؟ اما برای مغازه وضعیت همتر دیگر خیلی است. برای مغازه تماما برعکسی. صاحب مغازه باید مبلغش همیشه در گردش باشد. او باید حاضر مبلغ از شما گیرد، باری نو سفارش دهد، فرمایش دهد، او را بیارد، با فروش ماند و همینطور همیشه در گردش باشد. اگر او به دیگران به میزاجانش نصیحت دهد،
سیستم او ویران می شود. و ما فکر کردیم و گفتیم چطور کنیم که هم مشکلی صاحب کاران و هم مشکلی مزاجانشان سبکتر شود. و کارت سلام را 4 سال پیش برآوردیم و امروز زیاده از 120,000 نفر صاحب این کارت هستند که نخستین و یگانه کارت خرید نسیه در تاجیکستان است و در زیاده از 1,500 مغازه شریکان ما به طور قلای آسان می توانند خریداری کنند در وسیع‌ترین شبکه شریکان در تاجیکستان و از آن هم قلایتر می توانند آنلاین در الف شاپ از خانه از جای کار خود نبرآمده خریداری کنند. 4 سال پیش ما الف شاپ را گشودیم. امروز خوشبخت هستیم که در بین تمام اینترنت مغازه‌ها در تاجیکستان از روی ریتینگ های بین المللی در جای یکم است و ما خواستیم که ساحه پرداخت ها را نیز بهتر رو کنیم، ایواز کنیم، ساده تر کنیم، زودتر کنیم و این را هم تقریبا 4 سال پیش ما با مردم پیشنهاد کرده. امروز با الف مابی چه از نقطه نظر شماره استفاده برندگان و چه از نقطه نظر شماره نفرانی که با آن بهای بلند میدهند در تاجیکستان همیان موبیلی رقم 1 به حساب می رود. ما خیلی خرسند هستیم که امروز کارت ملی و خصوصا استفاده آنلاین آن وسیع‌تر و فعالتر شده ایستاده است و باز افتخار از آن داریم که اولین شده در سال 2017 همان تکنولوژی پرداخت‌های آنلاین را در کارت ملی تیم الف وارد کرده بود. ما خدمت‌رسانی‌های غیر عادی پیشنهاد کردن را دوست می‌داریم و یکی از چنین خدمت‌رسانی‌ها این سپاسپولی است. چه کار می‌کند می‌دونید؟ امثالش در تاجیکستان و حتی در این منطقه نیست. ما درک کردیم که بعضاً برای مزاجان ما تا معاش 1-3 روز ماندگی است اما مبلغ نقدی فوراً لازم است. یگان مشکلیشان را باید حل کنند. اکنون این مزاجان ما می‌توانند آنلاین با کارت ملیشان از الف با لیمیت‌های معین قرض گیرند. مبلغ را ما الکترونی روان میکنیم، آنها میتونند آن را نقدی کرده گیرند، مشکلیشان را حل کنند و بعد از 15 روز به فایز، به کمیسیه، به علاوه پولی، به اضافه پولی، به هیچی باز برگردانند. و اگر خواهند اختیاراً میتوانند سپاس پولی بدهند، اگر نخواهند نه. و میدونید در تنها ماه گذشته زیاده از 3,000 نفر این خدمت رسانی را استفاده برد. و یک چیز دیگر واقعا مردم ما سپاسپولی میدهند. یک نمونه دیگری خدمت رسانی های غیر عادی این امانت های الف است. امانت های الف دیگرند، فرق میکنند، با تقسیمات درآمد کار میکنند، 50-50 مثال. عین حال شرط های بهترین را دارند. شما میتوانید دلخواه وقت امانتتان را در الف پر کنید و یا دلخواه وقت از آنجا مبلغتان را با درآمدهایش بگیرید. و مرا خیلی شاد میکند که امروز همراه صورت حساب ها و کارت ها با بقیه های مسبی و امانت ها در الف زیاده از 60,000 نفر مبلغ های خود را به الف باوری کردند. و ما مسئولیتی که با این باوری میآید پر را درک میکنیم. و ما درک میکنیم باز که وقتی شما غنیمت از دوستان و ما شما را بهت دوست می‌داریم، هر دفعه که شما به اداره ما می‌آیید از دیدن شما خیلی شاد میشیم، اما می‌خوایم دانید که برای شما آمدن هم ضرور نیست. خودی ما به نزد شما رفته می‌توانیم، زیرا ما یک تیم چقانترین قاصدان داریم که تنها در 3 ماه گذشته به زیاده از 16,000 نفر خودشان رفته خدمت رسانی را بردند. اما حالا هم چیزی نمیرسد. در یک جا رجیستراسیون میکنید، در یک جا افطاریزاسیون میکنید، در دیگر جا ایدنتیفیکاسیون میکنید، اینجا شرطنامه، اونجا شرطنامه. دوستان، به شما یک خبری خوش دارم. اکنون تمام همین خدمت رسانی ها را شما میتوانید در یک برنامه با یک شرطنامه دسترسی داشته باشید. این برنامه الف مابی نو است و این برنامه عجایب است.
دیزاینش نو، کدش نو، سرورهایش نو. ما استفاده بری مزاجانمان را آموختیم و در دیزاین نو همه چیزهای اساسی را به صفحه اول برآورده آسان فهم و قلای کردیم. ما کدی برنامه را کلاً از سری نو نوشتیم و با یک سطحی نو برآوردیم. ما سرورهای الفبایی را از سرورهای لکلی به سرورهای ابری بردیم که البته آینده دراز مدت هم در همان است، به خطر و استوارتر است. خیلی به نزدیکی همه خدمت رسانی های الف که صدها برنامه ساز و متخصص طول چندین سال تیار کرده بودند اکنون در یک جا در دست شما می شود. خیلی به نزدیکی. خب ما دوستان باز کمتر فکری دراز مهلت کردیم و همین دوربینمون نگاه کردیم و در آن دولت همسایه را دیدیم. یک دولت عجایب با اهالی زیاد، با مردمی که فرهنگ و فکرانیش به ما خیلی نزدیک است. و قصه الف در ازبکستان یک قصه عجایب است. میخوام شما آن را شنوید. ماه августи соли 2018 мы با Абдулла Курбонов и Фирдавс Мирзоев до Узбекистана сафар кардем. Основная цель – это следовать ценностям компании, развивать софт для максимального удобства как нашей команды, так и наших пользователей. بازار داخلی را آموخته چندین ملاقات‌ها گذراندیم و امکانیت‌های زیادی را در کشور همسایه مشاهده کردیم. کشوری که از جهت فرهنگی و طرز زندگی به ما خیلی نزدیک است. از لحظه تأسیس الف ما امیدوار بودیم و حالا هم امید میپذیریم که آن چراغی که در دلهای ما وجود دارد میتواند تمام منطقه را روشن گرداند. خون و جگر و اشک چشم کار کرده ایستادیم که الفبای نو را تیزتر، زیباتر، جدیدتر آماده کنیم. ما تصمیم گرفتیم که اولین لایحه ما در ازبکستان باید برنامه نصیحه الکترونی باشد و ما یک برنامه مخصوص نوشتیم تا دکان‌های محلی توانند به آسانی محصولات خود را به نصیحه دهند. ما نو قامت خود را راست کردیم در بازار نو. بعد از 4 ماه فعالیت گرم و جوشان مارت 2020 کرانتین شدید اعلان شد در تمام ازبکستان. در پیش تیم الف باز یک بحران نو رخ داد، چی در تاجیکستان و چی در ازبکستان. بحرانی که باز یک بار دیگر سنجید استواری نظام الف را، متحدی اهل الف را و ارزش‌های اساسی الف را. Взять карантин. В целом многие просто поймали стоп, но мы шли вперед совместно с Алифом. در اولین روزهای کرانتین سودا زود پس شد. بانک‌ها و دیگر شرکت‌های نصیحه فعالیت خود را بستند به غیر از الف. ما تصمیم گرفتیم که باید سودا دوام دهد که شریکان ما درک کنند و اعتراف کنند که در روزهای وزبین‌ترین آنها و تمام عالم الف آنها را دستگیری می‌کند و در حالت شدید آنها را تنها نمی‌گذارد. شریکان الف توانستند سودای خود را دوام دهند، توانستند که لقمه نان کارگران را بدهند و توانستند تجارت خود را از دست ندهند. دکبر 2020 ما به خلاصه آمدیم که به تمام اهالی ازبکستان ما باید دسترس باشیم. تقریبا در طول 2 ماه خدمت رسانی نصیحه الف توسط شبکه شریکان در سراسر ازبکستان پیدا شد. اندیجان، نمنگان، تشکند، سمرقند، نوایی، بخارا، مرز، قرقاپاکستان و غیره. در همه 14 ولایت‌های ازبکستان الف وجود دارد.
جمع در 1.5 سالی فعالیت ما در ازبکستان زیاده از 100,000 شهروندان به ما مراجعت کردند. راضیگی شریکان و میزاجان از خدمت رسانی الف آن جایزه یا که فایده یا که تاج سری است که اهل الف در دو کشور منطقه هر روزی خدا میجوید. خب دوستان، واقعا نایل گشتن به راضیگی شما به ما قوه میدهد، به ما الهام میبخشد و ما حرکت میکنیم که برای آن را سزاوار بودن همه روزه خدمت رسانی نو به شما پیشنهاد کنیم و حاضر درباره خدمت رسانی های نوی که داریم کمتر صحبت میکنیم. کمتر میان راست کنید، به حضور باشید. رفتیم. خدمت رسانی یکممون صاحب کار، کارخانه، شرکت. صاحب کاری کردن خیلی شوق آور است. یک ارزوی دارد صاحب کار. میخواد یگان کمبودی را اصلاح کند، میخواد یگان طلبات را قانع کند، دو میکند، حرکت میکند، مهنت میکند. و در برابر این صاحب کاری کردن دردی سری بسیاری هم دارد. ما که میدونیم خودمون بعضا از چون دردی سر میگذریم و در زمین همه اون دردی سری که الله که در بالای صاحب کار هست، باز یک دردی سری دیگری هست، عملیات های بانکیشان. اگر که شما در اینترنت بانکینگ کار کرده باشید و یا عموما با یگان بانکی سر و کار داشته باشید، با چنین مشکل‌ها یک مرتبه یا دو مرتبه یا بیشتر روبرو شده اید. برای یگان مبلغ روان کردن باید یکم امضا گیرید، دوم امضا گیرید، رئیس نیست، در دیگر جا است، در سفر است، این و آن. شما اگر به اینترنت بانکینگ گذاشته باشید، حتما باید همان متخصصی بانک آید و در کامپیوتر شما برنامه مخصوص را نصب کند. عادتا تنها در اینترنت اکسپلورر کار میکند، ناخوله است، نافهما است، تا به او عادت میکنید یک عذاب دیگر و باز برای اون وارد شدن یک توکن مخصوص در کار و حتی اگر به SMS هم گذاشته باشید، گاه آن SMS میآید، گاه نمیآید، خصوصا اگر در سفری خارجه باشید. و بعد از همه آن چیز اگر که به شما میسر گشت مبلغتون رو توانستید روان کرده، باز بانک رو زود زنگ میزنید اپا جان هم مبلغی ما گذاشته باشد به خارجه، روزها بعضا میگذرد. و بعد از همه این باز سرمحاسب شما عادتا مجبور میشد بانک رو گاه زنگ زده گوید همان وپیسکا اقتباس رو از صورت صاحب من لطفا به پشت هم روان میکردید و هاکذا. اوکی. خود امروز شما میتوانید به تمام این چیزها خیر خوش کنید. تقریبا 1 سال می شود که ما برنامه الف بیزنس را آماده کرده ایستادیم. از نقشه‌کنی شروع کردیم، تجربه بهترین جهانی را آموختیم، تصنیفات تکنیکی را نوشتیم، بعداً به دیزاین اینترفیس ها گذاشتیم. اینترفیس باید ساده باشد، فهم‌آور باشد، با اون اینستروکسیون باید در کار نباشد. بعداً به نوشتن کد شروع کردیم. کد را باید در تکنولوژی‌های آخرین، آرکیتکتورای آخرین نویسیم. باید زود کار کند، باید بی خطر باشد و باید آسان باشد. در سپتامبر سال گذشته الکی با بتا لانچ آماده شدیم و با یک چند مزاجمون بتا تستینگ میکردیم، فکرهایشون رو میگرفتیم، فیدبک میگرفتیم و بهتر میکردیم. نهایت آماده شدیم و در برابر این برای این مشتریانمون یک آفیسی الهیده تعمیر کردیم تا که آمده عملیات های بانکی خود را با آسانی گذرانیده توانند. کاسه الهیده و تیمی با تجربه مخصوص را سفربر کردیم و اکنون شما میتوانید در دلخواه جای، در وقتی چای نوشی، بعد از کار، در وقتی سفر به صورت حساب‌هایتان دسترسی داشته باشید، عملیات‌های بانکیتان را گذرانید. ما اینترنت بانکینگ را با یک سطح نو برداشتیم.
با یک چیز دیگر یاد گرفتیم در 7 سال، رولک تیار کردن و دیزاین و هم خیلی کارا. خب یک بار دیگر جنببست میکنیم. در همه جا کار میکند دوستان، در تلفن، در پلانشت، در کامپیوتر، در لپتاپ، در دلخواه براوزر، اپرا، خروم، فایرفوکس، سافاری، در همه جا بغیر از اینترنت اکسپلورر. برق است. آخه واقعا اینترنت اکسپلورر کهنه شدگی است. آخه خودی همون نه فونکسیونال دارد و نه به خطری الکی خودی مایکروسافت از اون دست کشیده به مایکروسافت اج گذاشته است. نه؟ خب گفتیم قلای و به خطر است. خیلی قلای است. برای وارد شدن به برنامه از جهت به خطری به شما نه توکن لازم نه اس ام اس الوهیده. شما می توانید برنامه گوگل اتنتیفیکاتور را از پلی مارکت یا اپ استور نصب کنید و در آن هر 30 ثانیه یک کد پیدا می شود که از جهت به خطر خیلی بهتر است و با همین کد شما به برنامه وارد می شوید. به خطر است و قلای و آسان است. خیلی ساده فهم است. خب همه چیزهای اساسی که به شما در کار میشن در یکم صفحه الکی جایگیر کرده شده هستند. اگر که شما اقتباس از صورت حساب گرفتن خواهید بمیرد بر قسم اقتباس ها با 3 زبان هست، همه همین چیز تاجیکی، انگلیسی، روسی. با قسم اقتباس ها میروید دوره دلخواهتون رو انتخاب میکنید، اقتباساتون رو میگیرید. مبلغ رو روان کردن خیلی ساده است، با زودی او را میتونید روان کنید و از همه چیزی خوبش که برای امضا یگان کس انتظار شدن از پس یگان کس دویدن در کار نیست. وقتی که امضا ماندن در کار خودی هم یکم نفر هم دوم نفر از دل خواجا ای خانه از خارجه میتواند طریق تلفنشون حتی در آمده امضا گذارند و وقتی که پرداختتون میگذرد شما را ضرور نیست که به بانک زنگ زده پرسیده استید که پرداختم گذشت نگذشت و شما اس ام اس میاد. خیلی ساده. پرداختتون گذشت، اس ام اس اومد. خیلی ساده. و الکی باید این چیزا باشد. نه و ما این آگاهی ها را باز هم بهتر و جدیدتر کرده استودیم. خب بیاید اکنون از مشتری ها نمون شنویم. Добрый день, коллеги! Я очень рад, что сегодня мне предоставилась возможность рассказать о своем опыте работы с Альф-банком. В первую очередь считаю, что у Альф-банка замечательная команда молодых профессионалов, которые готовы прийти тебе на помощь в считанные минуты после запроса. Отдельно хочу сказать про интернет-банкинг. Очень удобный с точки зрения интерфейса, очень понятный. Нет необходимости какого-то специального обучения. Нет необходимости в чеках или в чем-либо еще. Все делается через интернет-банкинг, где бы ты ни находился, в любой точке мира. Двойная защита, это то есть Google аутентификатор и твой пароль позволяет быть тебе уверенным в безопасности твоего интернет-банкинга. Все операции, будь то перевод платежек, конвертация валюты, либо работа с зарплатным проектом, перевод денег на карточки сотрудников, происходит моментально, что для нас очень удобно и экономит наше рабочее время. Особенно впечатляет их гибкий подход, их высокая корпоративная культура. Вообще стратегия развития Альф-бизнес очень уникальна. Мне очень нравится, как ребята и вся команда трепетно относятся к своей работе. Нам поставили абсолютно сырую программу. За буквально пару месяцев ее довели до очень высокого уровня. Мы не ездим практически в банк, мы не стоим в очередях. Платежи уходят мгновенно. Все очень удобно и комфортно. Спасибо. تشکر زیاد با میزا جانمون که با ما راضی شدند این سیستم رو یک جا تست کنیم و با ما فکرهایشون رو گفتند و ما او رو توانستیم بهتر کنیم. یک بار دیگر جنببست میکنیم. در همه جا کار میکند، بی خطر است، آسان فهم است و باز یک چیز دیگر خیلی دسترس است. گشودن صورت حساب در الف به پول، استفاده بردن الف بیزنس به پول، روان کردن مبلغ ها هم با سومانی و هم با روبل روسی به پول، مبلغ روان کردن با دلار و یا یورو تنها $15 یا 15 یورو. از این پس همه خیلی خلاص. و این از همه نرخ‌های ارزان‌ترین هستند، البته از نقطه نظر این اگر بها دید. خب قدم‌های آینده چی هستند؟ مقصدمون که الف بیزنس این در مرکزی تمام همان اکوسیستمی که ما در گردی صاحبکاران
сохта истодаем дар ҳамон ҷо бошад ба монанде ки алифмоби нав маркази экосистемаи мизоҷони инфиродиамон мешавад. Ҳамчун қадамҳои оянда аввал мехоҳем ки ба шумо кӯмак кунем ки маблағҳои маошҳои кормандоятонро бо осонӣ гузаронда тавонед. Дигар маҷбур нашавед ки ҳамаи онро дар Excel ворид кунед, ба имейл ба бонк равон кунед, боз якчанд бор занг зада хоҳиш кунед ки ӯ маблағҳо гузаранд. дар интернет банкинг дар Алиф Бизнес шумо кормандонатонро ворид мекунед, нафарони дахлдорро интихоб мекунед, бо як клик маошашонро мегузаронед. мо мехоҳем ки шумо маълумотҳои савдои саломатонро ки айни ҳол як камбудӣ дорем ростӣ, барои маълумоти саломро гирифтан то ҳол бояд ба Алиф муроҷиат кунед. ин камбудӣ аст, бояд ҳал кунем ва инро аз ин пас худохоҳад имконият метем ки дар оянда ҳаракат мекунем ки дар Алиф Бизнес ҳар чӣ зудтар пайдо шавад. ҳамаи савдое ки тариқи корти салом дар мағозаҳои шарикони мо мешавад ва ҳамаи он савдое ки тариқи посттерминал ва QR мешавад дар як ҷо дида тавонед, таҳлил карда тавонед, диаграммаву трендҳояшро дида тавонед. ва боз ният дорем ки бо 1С 1С интегратсия кунем то ки ба муосибони шумо зарур наояд ки як чизро ҳам дар интернет банк дар Алиф Бизнес ворид кунанд, ҳам дар бо баргашта ба 1С ворид кунанд. як маротиба ба Алиф Бизнес ки ворид шуд, ба таври автоматикӣ дар 1С ҳам он пайдо шавад. худо хоҳад ният дорем ки ҳамеша дарозмуддат фикр кунем ва барои татмин кардани он талаботҳои шумо ҳамеша ҳозир бошем. хуб, акнун мегзарем ба хизматрасонии нави дуввумамон. биёед дар бораи кортҳои байналмилалӣ суҳбат кунем камтар. айни ҳол картаҳои байналмилалӣ мушкилиҳои муайян доранд. барои гирифтани корт аввал ба бонк меравед, дархост мегузоред, якчанд рӯз интизор мешавед, баъд бори дигар меравед барои он кортро гирифтан. баъзан бонкҳо депозит талаб мекунанд, ба шумо пин-код метиҳанд. пин-кодро дар як қоғазча медиҳанд. он қоғазчаро шумо метавонед гум кунед, он пин-кода шумо метавонед фаромӯш кунед. агар ки ҳамроҳи кортатон нигоҳ доред, бо бехатариро зери шубҳа мегузоред. ва барои маблағи хориҷӣ, барои маблағи асъорӣ пур кардан дар кортатон боз як заҳмати дигар кашида, бори дигар ба бонк рафтан дар кор, барои ки хусусан барои асъори хориҷӣ бояд дар кассаи бонк ворид шавад. ва баъд аз ҳамаи ин боз ин корт на дар ҳама давлат кор мекунад ва на дар ҳама сомонаҳо кор мекунад. мо як муддат шуд дар болои як корти байналмилалие кор карда истодаем ки ҳатто дар Марс кор кунад. тасаввур кунед як корте ки тамоми қобилиятҳои корти саломро дорад, яъне ки шумо аллакай метавонед дар зиёда аз 1500 мағоза ба таври қулаи осон насиҳа харидорӣ кунед. тамоми қобилиятҳои беҳтарини кортҳои байналмилалиро дорад. шумо метавонед онлайн курсҳо харид, бо дили пур ба як дилхоҳ давлати хориҷа сафар кунед, дар ҳама ҷо қабул мешавад. ва боз тасаввур кунед ки акнун ҳамин кортро шумо метавонед дар дохили алифмоби идора кунед. тамоми амалиётҳоятонро дида метавонед, хароҷотҳо, воридотҳо, ба картатон блок монда метавонед, аз бок гирифта метавонед. тасаввур кардед? ҳамаи қобилиятҳои корти салом, ҳамаи қобилиятҳои беҳтарини корти байналмилалӣ ва ҳамаи инро ва ин кортро дар алифмоби идора карда тавонистанд. дӯстон, ин корти виза аз Алиф аст. пеш аз дар борааш нақл кардан, иҷозат диҳед яке аз шариконамон, яъне виза шарики стратегиямон, ба шумо худашон камтар нақл кунанд. Летом 2020 года мы стали стратегическими партнерами с Алифбанком. Осенью мы приступили к активной фазе внедрения и разработки. И вот сегодня Абдулло, уверен, презентует замечательный первый наш шаг, наш продукт, совместная карта Visa от Алифбанка. Это только первый шаг, только начало нашего партнерства, на которое мы смотрим действительно как на долгосрочное и стратегическое. И целью этого партнерства является разработка современных
инновационных продуктов и их внедрения на рынок Республики Таджикистан. Команда Алифбанка – это именно то, что мы так искали для того, чтобы действительно разрабатывать, внедрять и продвигать новые технологии на рынке Таджикистана и в Центральной Азии в целом. Уверен, что клиенты Алифбанка будут с восторгом воспринимать наши новые идеи, новые технологии. Они будут использоваться активно и будут нести пользу клиентам банка и Республики Таджикистан в целом. Я благодарю вас за внимание и желаю вам замечательного дня. Спасибо. خب کوتاه درباره‌اش نقل کنم. برایش خیلی زود است. همگی در 15 دقیقه ما این کارت رو برآورده میدیم اگر شما به اداره ما بیایید. اما چقدر که قید کردیم اومدنتون ضرور نیست. ما میتونیم خودمون این کارت ها رو به شما برده رسانیم. این کارت رو چقدر قید کردیم با پررگی در الف موبی میتوانید اداره کنید. عملیات هایتون در آنجا هست. همه خراجات هایتون و واردات هایتون رو میتوانید ببینید. ما به شما پین کد نمیدهیم. شما خودتون وقتی کارت ویزا رو میگیرید آن رو در الف موبی فعال میکنید. خودتون پین کدتون رو میمونید و همینطور خیلی خوبه است. این کارتی مولتی اسعار است. هم حسابی سامانی دارد و هم حسابی دلاری. وقتی که در داخل تاجیکستان استفاده برده ایستاده شما میتونید به حسابی سامانیتون پیوست کنید و وقتی که در خارج استفاده میبرید به حسابی دلاریتون و در فرقیت قرب دیگر چیزا دیگر سرتون گرنگ نمیکنید. خب پرکنیش خیلی قوی است. در همه آن جاهایی که عین حال شما میتونید الف موبی رو پر کنید در آنجا شما ویزا را نیز میتونید پر کنید. کارت های ما پریمیالی میشوند. کارت الف ویزا گولد، ویزا بیزنس، ویزا پلاتینوم و باری اول در تاجیکستان ویزا اینفینیت از الف. خب در برابر این از همه کارت های دسترس ترین میشوند. ویزا گولد ما از ارزان ترین ویزا کلاسیک در تاجیکستان ارزان تر میشود، دسترس تر میشود. ویزا پلاتینوم ما از ویزا گولد ها دسترس تر میشود. مثال ویزا گولد برای ریشش به پول است، استفاده برای یکم سالش به پول است و اگر در آینده نیز شما استفاده برایتون دوام دهید به پول میمانند. و دوستان این کارت ها یک عجیب زیبا هستند. در دیزاینش هم چقدر کار کردیم. یک تماشا کنید. اکنون سوال اساسی این کارت ها کی میشوند؟ کی؟ خیلی وقت شد کار کرده استودیم، حرکت کرده استودیم، چیزی که از دستمون میاد کرده استودیم و خدا خواهد در تقریبا 2 ماه دیگر این کارت ها تیار میشوند و به خدمت شما میشوند و همچون منتداری ما برای آنکه شما امروز وقتتان رو دریغ نداشتید آمدید ما رو مشرف کردید. و شمایان دوستان عزیز اولین شده امکانیت گرفتن این کارت ها رو میدهیم و برای این علاهیده با شما تماس میگیریم. بیایید یک بار اکنون جمع بحث میکنیم. به آخری صحبت ما رسیده ایستادیم. درباره کارت های ویزا از الف صحبت کردیم و گفتیم که خدا خواهد به نزدیک البته بهترین کارت های بین المللی در دستی شما میشوند. درباره الف بیزنس صحبت کردیم و گفتیم که البته خودی حاضر همین روز
شما میتونید صورت حساب کشید و حتی بهتر اگر خواهید حتی صورت حساب نکشوده رقمی صورت حساب را برون کنید. خب در شرطنامه‌تون میتونید استفاده برید و که بعد در کار شد اگر مبلغ آمد بعد رفته صورت حساب کشید. میخوام کردن ممکن. ما درباره اکوسیستم خدمت‌رسانی‌هایمان صحبت کردیم و قید کردیم که الف موبی نو در مرکز این اکوسیستم میشود. و ما درباره فکرانی دراز مهلت صحبت کردیم. و اگر به اولی صحبتمون برگردیم یک سوالی بود درباره خبل در یادتون است؟ گفتیم که وقتی خبل رو ساختند نقشه چنین بود که تنها تقریبا 10 سال عمر میبیند و بعد او را برگشته باید به زمین آورند. و گفتیم الکی زیاده از 30 سال میشود که تا حال کار کرده ایستاده است. سببش در چیست؟ باز هم سببش در همان فکرانی دراز مهلت است. وقتی که مهندسان و استرونومان تلسکوپ خبل را می ساختند آنها از خود همان وقت از روز اول آن را چنان ساختند که در آینده وقتی که این تلسکوپ در بلندی 550 کیلومتر با سرعت 70 کیلومتر در یک ثانیه سفر کرده ایستاده است او را به آسانی تعمیر کرده شود و دلخواه قسمی او را عوض کرده شود. و اگر همین فکرانی دراز مهلت نمیشد خبل کیها ویران میشد و حتی همون یکم خطا را نیز اصلاح کردن نمیتوانستند. فکرانی دراز مهلت خیلی مهم است. مقصدهای دراز مهلت گذاشتن خیلی مهم است. مقصدی دراز مهلت شما چیست؟ مقصدی دراز مهلت ما چیست؟ اگر در جای اول گرفتن درآمد باشد این کار دراز مهلت شوق‌آور بدن نمیتواند، طلبات‌های انسانیمان را قانع کردن نمیتواند. درآمد در کار است، به آن صاحبکاری بر دوام سستینبل بودن نمیتواند. اما اگر باز هم دراز مهلت‌تر فکر کنیم اون چیزی که ما را واقعا میتواند خوشبخت کند، طلبات‌های ما را میتواند قانع کند، این سهم گذاشتن در بهتر شدن زندگی گرد و اطرافیان است. این میدان خواندن به مشکل ترین مسئله های تکنولوژی است. این به دوری ها نظر کردن و تفکر کردن و آرزو کردن است. این به جنگل های وارد شدن که تا حال کسی به آنجا وارد نشده است و از پس خود یک پیرهه گذاشتن است. در این سفر دوستان ما با شما یک جاییم و آینده عجیب است. تشکر زیاد. زحمت که وقتتون رو دریغ نداشتید. آمدید. خوش آمدید.